الهه جویان و با یه ویدئوی دیگه از کانالم در خدمتتونم. توی این ویدیو قرار با هم دیگه از این پترن برای آیتم که انتخاب کردم استفاده کنیم. از این پترن میتونین برای کارهای دیگه هم استفاده کنین و الزاما فقط برای مباحث تزیینی منزل کاربرد نداره. میتونه برای آیتم لباس باشه یا هر آیتمی که مد نظرتونه. من نخی که برای جای دستمال میخوام استفاده کنم از نخ رافیاست و نحوه کلاف پیچ کردنش هم توی ویدئوی دیگه براتون توضیح دادم مفصل. میتونید از اون ویدیو که لینکشو بالا میذارم براتون یا انتهای ویدیو براتون لینکشو میذارم میتونین ببینین. قلابی که من برای این کار میخوام استفاده کنم قلاب شماره 3.5 و این باف رو میخوام با قلاب شماره 3.5 ببافم، چون ترجیح میدم که این باف یه ذره انسجامش بیشتر باشه، بر همین این شماره قلاب انتخاب کرده. البته نخهای رافی ممکن ضخامت متفاوت داشته باشه. شما چک کنین که قلاب مناسب نخ شما کدوم شماره میتونه باشه. برای این که بافت الان راحت‌تر نشون بده خودم هم کمتر اذیت بشم، از یه نخی دیگه میخوام استفاده کنم. البته برای جای دستمال شما میتونید از هر نخی استفاده کنین، ولی من میخوام نتیجه خروجی کارم از نخ رافیا باشه، چون جلوه قشنگتری به نظرم داره. برای شروع نیاز به حلقه جادویی داریم. یه حلقه جادویی میگیریم و 3 تا زنجیره میبافیم. خب 2 تا پایه، 2 تا پایه بلند و 2 تا هم زنجیره. زنجیره رو 2 تا رو آزادتر میبافم. دوباره 3 تا پایه بلند، دو تا زنجیره، مجدد 3 تا پایه بلند، دو تا زنجیره، 3 تا پایه بلند. در مجموع باید الان 4 تا دسته ستایی داشته باشیم. خب 1 3 تا، 1 3 تا، شد 4 تا ستایی. ما بینشون 2 تا زنجیره است. قسمت انتها که رسیدیم یه دونه زنجیره و روی سومین زنجیره از پایه اول، یعنی روی قسمت بالاییش یه دونه پایه کوتاه میبافم. خب حالا این نخ انتها رو میکشم تا مرکز حلقه کامل بسته بشه. بعد پایان کار این نخ رو پنهون میکنم لابلای بافت. حالا به این سمت میچرخونم. خوب دقت کنین. به این سمت چرخوندم و از این قسمت نخی که روی کاره، از این قسمت پایه میگیرم. 2 تا هم توی این فضا پایه میبافم. 1 2، 1 زنجیره و توی این فضا 3 تا پایه میبافم. 2 3، 2 تا زنجیره، همون فضا مجدد 3 تا پایه میبافم. خب الان مربع یک گوشه پیدا کرد. حالا فاصله بینش یه زنجیره، دوباره گوشه بعدی، گوشه میسازم. 3 تا یه دسته اولی، 2 تا زنجیره، همون فضا، دوباره 3 تا پایه بلند. به این شکل. حالا گوشه بعدی 1 زنجیره،
دسته ستایی اول 2 تا زنجیره، دسته ستایی دوم. اگر میخواین این موتیف رو دقیق تر یاد بگیرین، همین موتیف ساده، موتیف مادر بزرگ رو دقیق تر بخواین یاد بگیرین، من یه ویدیو دارم مفصل اونجا کامل با توضیحات بیشتر و واضح تر آموزش دادم، میتونین بریم ببینین. خب رسیدیم به گوشه و مجدد باید یک زنجیره، یک پای کوتاه ببافم. خب این برای قسمت گوشه کار. طرح اصلی از این قسمت شروع میشه. من برای شروع به جای 3 تا زنجیره میام یه دور دستم اینجوری میپیچونم، از بند اولیه نخ یه حلقه میگیرم و پای بلند میبافم. خب 2 تا پای بلند دیگه همین فضا میبافم. این میشه گوشه مربع من که هر سری بهش اضافه میشه تا ضلع مربع بزرگتر بشه. الان دوباره یه دونه زنجیره میزنم، فاصله ما بین تمام این پایا یه دونه زنجیره میذارم. یه دونه توی این فضا حالا میام پای بلند میبافم. دونه بعدی رو میام 2 تا حلقه روی قلاب میندازم و از پایه وسطی 2 تا رج قبلی دونه بلند میگیرم و 2 تا رو بلند رد میکنم. خب یه همچین چیزی. دوباره یک حلقه رو قلاب و پایه بعدی رو پای بلند میبافم. همین فضایی که ما بینه. یه دونه تک زنجیره و حالا گوشه مربع رو مثل حالت قبلی ساده میبافم. 2 تا زنجیره برای گوشه، دوباره 3 تا پای بلند به این شکل. دوباره این فضا یک زنجیره، قرار بود یک دونه پای بلند ببافیم، پایه بعدی رو 2 تا حلقه روی قلاب بندازیم، از پایه وسطی 2 تا رج قبلی پایه 3 مرحله‌ای ببافیم و الان پای بلند. دیدین؟ به این شکل. 2 تا سمت بعدی رو هم باید به همین شکل ببافیم. یه دونه زنجیره گوشه می سازم. 1 2 3 2 تا زنجیره 1 2 3. مجدد باید همین کار رو تکرار کنم. یه تک زنجیره و همین کار رو واسه این قسمت و این قسمت ببافم. برای رج 4 دوباره همون فضای گوشه رو می سازم. 1 2 پایه و پایه سوم یک زنجیره، اولی پای بلند، دومی پایه 3 مرحله‌ای که از 2 رج قبلش پایه وسطی پایه میگیرم، پایه برجسته میگیرم. خب بعدی هم پای بلنده، یک زنجیره و تو فضای بعدیش ببینین من هر فضا که ایجاد میشه این کار رو باید تکرار کنم. الان تو فضای بعدی این کار میکنم، یعنی توی این توی رج 4 من 2 بار باید این کار رو انجام بدم. خب هر رج که اضافه میشه به تعداد پایه هایی که به این شکل بافته میشه یه دونه اضافه میشه. حالا دوباره رسیدم به گوشه‌رم، هر 3 تا رو پای بلند میبافم. خب این از این 2 تا زنجیره
و گوشه بعدی. خب ببینید الان شد به این شکل. خب رج بعدی، رج 5، پایه‌ای که میبافم میاد از این میگیره، یک بار از این. خب بعدی که بافته میشه از این دوباره میگیره، یعنی این خط دیگه تا آخر همراه میاد، این خط تا آخر همراه میاد هر رج اضافه میشه و از پای این قسمت انتهاشم از این دونه، یعنی تمام این ستاییایی که درست میشه یه پایه وسط باید بگیره. خب این از این. خب رج 5 رو هم با هم ببینیم که دیگه از این به بعد دیگه کامل دستتون میاد باید هر مرحله به چه صورت ببافید. خب گوشه اول رو با 3 تا پایه میبافم، یه دونه زنجیره، اولی 1 پایه، بعدی پایه 3 مرحله‌ای، 2 3، بعدی پای بلند، دوباره یه زنجیره، اولیش پای بلند، بعدی پای 3 مرحله‌ای. ببینید از همین پای برجسته دارم میگیرم دیگه. از این به بعد به همین شکل هر رجی که میخوایم ببافین به همین شکل. بعدیش هم پای بلند، یه زنجیره و گوشه ها یه دونه جدید اضافه میشه، اینم پایش و گوشه دوم. دو تا هم زنجیره برای فاصله بینش. خب دیگه حالا رو نمونه اصلی ببینیم با هم. دیگه همین رو باید تا آخر ادامه بدید، تا هر اندازه که بخواید میتونید این موتیف رو ببافین و ادامه بدید. ببینید برای این کار من چیکار کردم. خب الان هستم 1 2 3 4 5 6 رج 6م. گوشه ساختم، اولی رو دارم یه دونه اضافه میکنم از این، بعدی که هیچی یه دونه زنجیره دوباره از این خط رو دارم ادامه میدم، بعدی هم این خط رو دارم ادامه میدم. خب به همین شکل ادامه میدین تا به اندازه‌ای که باید بافته بشه برسه. اندازه‌ای که نیاز بود بافتم و یک بخاری هم بهش دادم، اتو روش گذاشتم تا کار یه دست و مرتب و صاف بشه. اندازه‌ای که نیازه حدود 30 سانته همطور که توی تصویر میبینید و یک مربع 30x30. رج آخرش اگه دوست دارین مثل من میتونید از یک رنگ دیگه استفاده کنین، اگر هم نه میتونین یک دست و کامل همین رنگ رو تک رنگ اجرا کنین. کلا رنگ بندی این کار سلیقه‌ایه. همونطور که گفته بودیم فقط این خطایی که قرار روی کار بیفته رو باید دقت کنین که هر رج انجام بدین. بعد از اینکه این کار رو انجام دادین و اتو زدین فقط کافی اینو برمیگردونیم از دو سمت کار. ببینین به یک میزان و اندازه کار رو به این شکل دو سمت روبرو به یک اندازه به یک میزان تا میزنیم. این تایی که زدم ببینیم چند سانتشو ساپورت میکنه، حدود 14 سانت. خب 14 سانت که من این تا رو انجام دادم. الان میام یه دکمه این قسمت میدوزم، خب یه دکمه هم دقیقا میام این سمت میدوزم. یکی اینجا باید دوخته بشه، یکی هم اینجا، این سمت به این سمت.
پس یه دکمه این سمت، یه دکمه هم سمت مقابلش. قبل از دکمه زدن یادتون باشه که حتما ببینین این کار باید از قسمت پشتش به هم دیگه برسه، بعد دکمه بخوره به شکلی که روی کار بیفته این سمت. خب الان این قسمت از این فضایی که اینجا داشتیم باید این دکمه رو رد کنیم به این شکل. بعد با دست اینو مرتب میکنم، براش گوشه ایجاد میکنم. این شد تا اینجا. خب حالا یه مقداری دستمال از اینجا رد میتونیم بکنین. خب و بعدش هم دکمه رو باید ببندیم. خب به همین سادگی دو سمت دکمه باعث میشه که این قسمت مثلثی رو هم نگه داره. با یه مربع ساده همچین کاوری در نهایت داریم که از این قسمت هم به راحتی این دستماله میاد بیرون. اولیش مچاله شد. خب ببینین الان یک کاور دستمال خیلی بانمک و خوشگل داریم. هر کدومتون یکی یه دونه ببافین، خیلی ساده است. امیدوارم که از دیدن این ویدیو خوشتون اومده باشه. نظر یادتون نره، منتظر خوندن نظراتتون هستم. تا یه ویدیوی دیگه، خدا نگهدارتون.